قدم همین الان رژیم صهیونیستی مستاصله. این استیصالی که بعد از این چیز طوفان الاقصی داشت، سه روز بعد به بایدن گفت که من کارم خلاص. بایدن بیش از 30,000 نیرو فرستاد حتی اداره کشور رو به دست بگیرن. امروز هم رژیم صهیونیستی به نظرم به استیصال خوب رسیده، یعنی آثارش داره میاد. خیلی بعید میدونن رژیم بتونه خودش دیگه دوام بیاره. یعنی تماسایی که برای خویشتن‌داری ایران از سمت بعضی اروپایی‌ها گرفته میشه بله، حالا اینا هست. در کل از لحاظ نظامی الان رژیم صهیونیستی نیاز به یک حضور فعال آمریکا داره. دیگه رهگیری اینا فایده نداره. یعنی هر چقدر رهگیری میخوام بکنن کردن دیگه. یعنی اینا گذشته. صحبت هست که آمریکا چیکار میتونن بکنن. آمریکا باید بیاد این رژیم رو در حال اطمینان رو زیر بغلش بگیره. این استیصال البته خیلی معنا داره و میتونه مسائل منطقه رو به جهات خاصی به نظر شما آمریکا این کار رو خواهد کرد؟ آمریکا مجبور این کار رو بکنه. آیا این همون هدفی که نتانیاهو دنبال میکرد که آمریکا رو به تله جنگ بکشه، موفقیت اون طرح نخواهد بود؟ البته آمریکایی‌ها شاید عاقل‌تر از این باشن که وارد همچین جنگی بشن. یعنی منتها مجبور آمریکا وارد بشه. ورود آمریکا معناش این نیست که حتما وارد جنگ بشه. ورود آمریکا میتونه معناش این باشه من مسئله غزه رو میگم فعلا مصالحه بشه، تو هم اینجا بشین و کاری هم بیرون نشته باشه. یه چیز به اصطلاح فیس سیوینگی درست کنه برای که این رژیم رو فعلا نجات بده، بعد شروع کنه اینو تقویت کردن. اصلا ببینه دوباره این میتونه بازسازی بشه. من فکر میکنم رژیم صهیونیستی نمیتونه دیگه بازسازی بکنه خودش، چون این رژیم بر اساس ترس زندگی میکرد، ایجاد رعب. هیچ کس از او دیگه نمیترسه، اصلا هیچ حرمت دیگه نداره، هیچ بخشش دیگه در امان نیست. یعنی هم حماس رو میزنه، هم حزب الله رو زده، هم ایران که اون چی بلای سرش در آورده به یمن و یمن اون که دیگه چیز خیلی عجیبی است در اون نقطه. و همه اینا موفق بودن. من حالا میخوام از این ور نگاه کنم. ببینید ما خودمون رو جای این به اصطلاح اسرائیلیا باید بذاریم. اینا مردم میدونن وقتی که آدمای دوز باشن، یکی بگه دوز، هم دوزا میترسن دیگه. اینا آدم ریشه‌داری که نیستن که جمع و جور شدن از جاهای مختلف. بعضی از اینا اصلا آدمای جانی هم هستن، جای مختلف جمع شدن اینجا. خب اینا آمدن اینجا که زندگی داشته باشن دیگه. اینا سابقه ی همچین ناامنی نداشتن، ایشون همیشه با زور هم ازشون میترسیدن. حالا شما ببینید که شب تا صبح چه بلای سر اینا میاد. یعنی شما سایز اینا رو با توانمندی ما مقایسه کنید، نه سایز ما رو. ما یه اویانلیست بزرگی هستیم در مقابل اینها. و اینجور به صورت تنش و شوکی که به اینا هر شب هر ساعت داره وارد میشه، سرعت عملیات برادران سپاه، اصلا تحلیل اینا این بود که ما اول سران سپاه رو میزنیم، اقلا 2 هفته، این تحلیل نوشتن 2 هفته طول میکشه سپاه خوش جمع جور کنه، در این 2 هفته ما کارا که لازم هست انجام میدیم. در حالی که این 2 هفته به 12 ساعت نرسید. اینم از چیزای شگفت انگیزه. میگم ایران داره شگفتی میآفرینه، اینم همینه. این چه برکاتی وجود داره در این ملت. هیچ جای دنیا امکان نداشت که نیروهای بسیار مؤثر دفاعی زده بشن و در این حال در کمتر از 12 ساعت اون آپاراتوس نظامی کاملا عملیاتی باشه. زمین چیزی وجود نداره. تاریخ نشون نمیده. و ما هر جا دیدیم که سران نظامی زده شده، یک معزی یا شکست خوردن، تسلیم شدن، یا اقلا ماها طول کشید. اینا 2 هفته نیویورک تایمز نوشته بود که حساب این بود که 2 هفته طول میکشه اینا خودشون جمع و جور کنن. اما در کمتر از 12 ساعت شگفتی عظیم بود. حالا شگفتی های دیگری هم در این کارها وجود داره. میخوام بگم ملت ما داره چیزهای عظیمی رو رقم میزنه. کار شما هم در صدای سیما خیلی مهمه، چون مسائل زیادی رو باید با مردمتون در میون بذارید، با مردم.
و مردم احساس بکنن که کسی اینا دروغ نمیگه. اصلا توانمندی نگاه کنید، ما وقتی که رژیم صهیونیستی میخوره شهرهاش قایم میکنن کسی خبر نگیره، اینجا شما میرید تازه بیخ خبرم در میارید و میگید و اصلا احساسی مثلا ضعف نمی کنید، چون یه هدف بزرگی است، به توانمندی خودمون هم اعتقاد داریم، شهدامون هم بالا دوشمون میگیریم. این دو تا فرهنگ کاملا متضاد است، یک فرهنگ تجاوز، یکی فرهنگ دفاع مقدس. این دو تا درست مقابل هم دیگه هستن و این یک توانمندی عظیم هست. این توانمندی در آمریکا هم نیست. یعنی در آمریکا وقتی یک بدبخت سرباز افسر کشته میشه یواشکی میبرنش یه جایی، اولا میگن که این ضربه مغزی شده تا مدت ها جسدش نگه میدارن، بعد یواش یواش اینو میبرن به تجلیل نشیجه. اینجا رو سر خودشون مردم نگه میدارن، ترس هم وجود نداره. یعنی من وقتی میبینم که این اسرائیلی حمله میکنن، رژیم صهیونیستی حمله میکنه، مردم نه تنها میترسن، بالا پشتون میرن دنبال اینکه ببینن که کجا داره میزنه. بعد تو خیابون آمدن با شجاعت، اونجا همه تو زیر زمینن. سایز اینا هم خیلی مهمه دیگه. جمعی از آدمکشای دنیا جمع شدن، دل دوزا، زندگیشون سخت شده و به نظرم چیز خیلی عجیب غریب داره شکل میگیره اونجا. من روی اینا خیلی وقتا مطالعه کردم که چطور آدمی میتونه مثلا از یک کشوری مثل اسلوونیا یا جای دیگه بیاد مردم از خونش بکنه بیرون، با زور بره تو خونه بشینه، تازه احساس گندگی هم بکنه. من بعضی از اینا رو چیزاشون و فایلاشون رو دنبال کردم. مثلا بعضی از اینا از زندانهای آمریکا آمدن بیرون، طرف سابقه 2 تا قتل داره، حالا آمده در یه دهکده ستلمنت کرده اونجا نشسته. میخوام بگم که یعنی 2 تا فرهنگ با هم خوب بشناسیم. اینجور نیست که یک ملت عمیقی و از خودش با ما وارد جنگ شده. اینجا یک فرهنگ تجاوز و دروغ و دزدی، این ور یک فرهنگ دفاع مقدس و شما اینا رو دارید میرسونید و باید برسونید. یک عظمت‌های عظیمی هست، قدر این عظمت‌ها رو باید دونست در واقع. بسیار خوب. و برگردم به موضوع سناریوی آمریکایی‌ها و جنگی که الان در گرفته. برخی معتقد هستند در تحلیل‌های خودشون آنچه که تحت عنوان مذاکرات، که حالا شما گفتید اصلا معنی مذاکرات رو نمیشه اون اطلاق کرد، ولی آنچه که تحت عنوان مذاکرات اتفاق می‌افتاد در واقع یک فریب دیپلماتیک بود و برخی معتقدند که اونها به دنبال زمان خریدن برای مهیا کردن سازوکار رخ دادن این جنگ بود. یعنی زمان برای رژیم صهیونیستی که این جنگ رو مرتکب بشه و با مذاکره این زمان خریداری شد. چقدر این تحلیل رو یک تحلیل واقعی؟ حرف شما 2 قسمت داره. یکی فریب ایران بود، ایران که فریب نخورد. موقع ایران فریب میخورد که مذاکره بعضی از حرفای آمریکا رو قبول میکرد و میگفت بیا با هم توافق کنیم. پس ایران فریب مذاکره نخورد. اما اینکه اونا زمان رو گرفتن برای تهیه این حمله بعید نیست، به نظرم قرائن نشون میده اینا از این زمان استفاده کردن، شاید قبل از اونم تهیه‌اش داشتن. و فکر میکنی که آیا این حمله اون دکترین بازدارندگی ایران رو دستخوش تغییر خواهد کرد و چه میزان؟ به نظرم دکترین بازدارندگی ما الان نمود بیشتری داره. شاید قبلا نمیدونستن معنای موشک‌ها و توانمندی دستگاه نظامی ما که میتونه به سرعت خودشو بازسازی کنه، اصلا خم به ابرو نیاره. این خیلی چیز عظیمی است. یعنی شما این نیروی نظامی رو میخواید ارزیابی کنید، یکی سازماندهیش هست، قدرت سازماندهی، قدرت تصمیم گیری، جسارت. یکی توانمندی های فنی و تسلیحاتی هست. چه بسا شما بهترین تسلیحات رو به یک مجموعه وارفته بدید، اینا همه رو از دست میدن. به چه بسا یه چیز کوچیک رو به یک گروه توانمند بدید، اینا بهترین استفاده ازش میکنن. اولین قدرتی که از نیروی نظامی ما آشکار شد توانمندی سازمانی اون هست. اصلا دنیا شگفت زده شد. من مجموعه مقالاتی که در این ایام فرصتم کرده بودم که اینا رو با دقتم دنبال میکردم،
همهشون تعجب کردن که چطور این تونست خودش اینجوری به سرعت بازسازی کنه و عملیاتی کنه. یه وقت بازسازی هست، معارفه هست، بیا اصلا وارد عملیات شد. خیلی بازدارندگی داره. بعد قدرتش هم که نشون داد در ضربه های نظامی. پس این دوتا که با هم جمع شد قدرت بازدارندگی ایران رو به مراتب بالا برد. و نکته دیگر این که آقای دکتر الان پاسخ جمهوری اسلامی ایران به این نقض آشکار حاکمیت ملی و تمامیت ارضی چه ابعاد دیگری به ویژه در حوزه‌های سیاسی و حقوقی خواهد داشت و تحلیل از انتخاب بین پاسخی ما هست، ما پاسخ متناسب میدیم، این ما هستش که بحث نامتقارن در حوزه‌های دیگه مطرح میشه. کدام یک از این دو میتونه منافع ملی ما رو بیشتر تامین بکنه؟ ما پاسخ نظامیمون به تجاوز باید حتما قاطع باشه. تناسب حرف درستی است. تناسب مربوط به این است که ما چه تیپ برنامه رو برای کار خودمون در پیش داریم. یه وقتی برنامه کاملا نظامی است، یعنی ما میخوایم جنگ بکنیم و در این جنگ یک اهداف نظامی داریم. ما همچین چیزی نیستیم. ما میخوایم متجاوز رو پشیمان کنیم. دو تا بحثه، دو تا استراتژی. یک مثل هیتلر حمله میکنن، مثل ناپلئون حمله میکنن، مثل چنگیز حمله میکنن. اون یه جوره. یکی نه، یکی متجاوز رو پشیمان میکنه. نکته دوم مسائلی است که مربوط به ما تا به حال مستمسک غرب علیه ما بوده. همونجوری که اشاره کردم تعهدات ما در همکاری با آژانس همه معلق میشه. تعهدات ما راجع به MPT اینم باید تعلیق بشه. تعلیق. حالا اگه سازمان ملل علاقه ما داره که ما واردش بشیم، ما استراتژی هسته‌ایمون تغییر نمیکنه به معنایی که دنبال سلاح هسته‌ای بریم. اون حالا البته هر وقت مصلحت نظام بود انجام میشه. آقای دکتر عثمان چطور حضور در یک معاهده میتونه وجود داشته باشه ولی معلق باشه؟ یعنی یا شما باید عضو معاهده باشید یا ازش خارج شید؟ چطور میتونید در معاهده باشید؟ تعلیق خودش یک مرحله است. یا وقت شما توتالی اینو اصلا رفضش میکنید، از معاهده میاد بیرون که قبول نداره. یکی دیگه میگید نه معلقه، من میخوام ببینم که این معاهده که 3 تا پایه داره، این معاهده چجوری میخواد با ما تا کنه، منافع ما رو چجوری میخواد حفظ کنه. معاهده از من میخواد که نان پرولیفریشن باشه، مثلا قبول. بعد از اون چی؟ همکاری هایی که راجع به اتمی هست، امثال اینا چی؟ خب این مسئله است. بنابراین تعلیق خیلی نکته مهمی است. ما باید سازمان ملل این قضیه رو بذاره که نه اثر با ما وارد مذاکره بشه. سازمان ملل نه آمریکا و اروپا بینا ربط نداره. معادل میخوان درست بشه، خیلی خوب، معادل خیلی خوبه. کی به کیه، چی به چیه. با این خود این خیلی مسئله مهمی است. ما کسی نباید بتونه منبر راجع به توانمندی هسته‌ای ما، من حالا عبارت یه خورده بی‌ادبیه بگم زر بزنه. یعنی میخوام بگم هی مرتب بگن که آقا ثابت کن تو بچه خوبی هستی. و به تو چه بچه خوبی هستی؟ حالا میخوام بگم میدان خیلی مهمی بر دیپلماسی. ما دیپلماسی ما از این به بعد دیپلماسی بسیار اگریسیوی است در حفظ منافع ما. اصلا لازم نیست ما به گذشته برگردیم. تهاجمی خواهیم بود و چیزهایی که مطرح میکردن صفرش میکنیم. یعنی نمیدونم موارد مشکوک محتمل، نمیدونم تعداد بازرسی ها، همه اینا صفر میشه. کنتور ما صفره. آژانس چرا این خطا رو مرتکب شد به نظر شما؟ یعنی این خیلی برای آژانس چه به لحاظ وجهش در دنیا و چه به لحاظ افتضاح، واقعا یک افتضاح بود برای آژانس. حالا بعضی وقتی وابسته باشن اینجوریه دیگه. حتی سازمان ملل هم بی آبرو. حالا مثلا تنها اونجا نیست که حالا شما میگین بریم با سازمان ملل مذاکره کنیم. نه میخوام بگم نمیگم اگه کسی میخواد با ما صحبت کنه همین سازمان ملله. ببینید اون که بی آبروه اصلا. یعنی شما طرفتون لازم نیست قل چماق باشه، یه نوع فوروم صحبت داشته باشه. من اینا یک مطلبی از زمان حضرت امام خدمتتون بگم. در اوایل انقلاب خب مرحوم بازرگان اینا میگفتن ما بعضی از احکام اسلام اجرا نکنیم
که ما دیگه محکوم نکنیم، چون از روز اول انقدر ما محکوم میشدیم دیگه. مرحوم شهید منتظری اینا میگفتن که اصلا سازمان ملل بیان بیرون، اینا که در اختیار آمریکاست. خب اینا خدمت امام عرضه شد که راه حل درست. امام فرمودن که اولا سازمان ملل مال ماست مال اونا نیست، اونا بی خودی گرفتن. سازمان ملل خونه ماست. یه نفرم که هستید وایسید حرفتون رو مستدل بزن، از همه امکانات هم استفاده کن. اما اجرای احکام دین که اصلا انقلاب کردیم برای همین قضیه و بعد فهمیدن کاراتون رو دایانه پیش ببرید. ببینید علتی من سازمان ملل میگم این منطقه، یعنی این خونه ماست، اینجور نیست که مثلا ما اونجا اضافه باشیم، مال ماست، بلذا اونجا ما صاحبخونه هستیم، باید حرفمون هم بزنیم. اگر کسی میخواد راجع به تعهدات بین المللی با ما صحبت کنه، آمریکا و اروپا نیستن. اولا صلاحیت ندارن، مشروعیت ندارن، خودشون هم بزرگترین ناقضان هستن. باز اقلا همون جایی که اینو نوشته سازمان ملل، این مشروعیتش برای مذاکره بهتر از جای دیگه است. البته یه شیطنتی هم در اینجا هست، من اینو لازم سلام بگم که یعنی اگه بناس که چیز از توش در نیاد بهتر هم با سازمان ملل آره، حالا دیگه مجبورم کردید گفتم شیطان هستی از من حرف میکشی. و آقای دکتر، وضعیت نتانیاهو پیش از این در ارتباط با موضوع حزب الله غزه صحبت از این میشد که او حیاتش در ادامه جنگ هاست، یعنی اگر به محض اینکه این جنگ تمام بشه رو محاکمه میکنه، حیات سیاسی خودش رو از دست میده و هزار تا مشکل پیدا خواهد کرد. آیا جنگی که با ایران هم آغاز کرده در همین راستا قابل تحلیله؟ خیلی میتونم از دلیل درستی باشه، یعنی او همچنان از روی استیصال شخصی هم شده، چون رژیم صدر دو نوع استیصال داره. یه استیصال وجودی داره که اصلا ناکامی عظیم داره دیگه، اصلا امنیتش از دست رفته نمیتونه. یه استیصال شخصی خود این آقا داره که این زاید بر قضیه شده، لذا هیچ بعید نیست. من به نظر این حرف مخالفین در داخل رژیم صهیونیستی دارن میگن دائما و به نظرم بی اصلا نیست. خب فشار افکار عمومی داخل خودش که قبل از این هم خیلی بالا بود و مضاعف نمیکنه برای او که حالا یک میدان جدید اونم با ایران. ولی او دنبال پیروزی های به اصطلاح تبلیغاتی هست. مثلا وقتی رهبران حزب الله رو شهید کرد یا رهبران حماس و سنوار و هنیه و اینا رو، آمد گفت دیگه ما کارمون تمامه، مسائل حل، پیروزی بزرگ به دست آوردیم. داخلش مشکوک بودن، بعد منفوض هیچ تأثیری نداشت. یعنی حماس که سر ما اونجا هست، قدرت حزب الله هم که در زدن اینا بسیار مؤثر و قوی بود. حالا به خاطر مسائل ملی، حتی این از زمان سید مقاومت هم اینجور بود، هیچ وقت حزب الله وحدت ملی لبنان از بین نبرد. به خاطر وحدت ملی در زمان شهید سید حسن نصرالله هم موافقت‌های خوبی، ولی در فضای سیاسی لبنان حضور بسیار محترم حزب الله داره، توانمندیش هم سر جاست، عمدتاً میدونه. بنابراین این یک نقشه بسیار مهم است، استیصال به اصطلاح رژیم صهیونیستی در مقابل با این مقاصد. حالا در مورد ایران هم اینجور بود، آمد بله سرداران بزرگ معروف ما رو زد، هر کدومشون یک الماس بودن، خدا رحمتشون کنه، و دانشمندان با ارزش ما رو زد، اینا هر کدومشون ثروت بودن. اما یادش رفت که این سرداران بزرگ زیر دستشون چه نیروهای موفقی تربیت شدن. همین اساتید زیر دستشون الان شاگردای مهمه. این اساتید شاید الان چندین سال بود خودشون عملا در این کارا نبودن. مثلا شهید تهرانچی، خب ایشون که ما در سالها با هم رفاقت نزدیکی داشتیم، ایشون دیگه عمرش گذاشته برای کار آکادمیک، به دانشگاه آزاد داشت متحول میکرد، انشالله راهش هم ادامه داره. اما شاگردان تربیت شده اونها هستن که این بارو میکشن. خب این میخواست بگه من زدم، من پیروز شدم، عین همون پیروزی های
سمبولیک ما درست و به نوع احیاء بازدارندگیش که تو 7 اکتبر زیر سوال رفته دقیقاً بود. و اصلا به ایران هم مثلا تئوریشون این بود که این دستگاه نظامی ما اقلا 2 هفته طول میکشه و او با خودش پیروزی ایجاد کرد. اولین سخنرانی او که بسیار هم عصبی بود نشون میداد خودش هم حرف خودش قبول نداره وقتی صحبت میکرد نتانیاهو، ولی در این حال احساس میکرد پیروزی بزرگی رو میخواستن اعلام کنه و معلوم شد که این پیروزی خیلی بدبختی آورده. اون چیزی که الان در رژیم صهیونیستی دیده میشه در 80 سال گذشته دیده نشده بود. همه مذعن هستن. بنابراین اون احتمالی که شما دیدید کاملا درسته. یک استیصال شخصی هم اینجا وجود داره و این میخواد اینو به یه جوری جبران کنه. خداوند گاهی بعضی اوقات افراد تا اون درجه آخر ذلت باید بکشونه بعد حسابشون رو تصفیه کنه. به نظرم این از اون مواردته. و فکر میکنید که آمریکایی‌ها در راهبرد کلانشون در ارتباط با جمهوری اسلامی ایران تضعیف کامل و بعد تغییر رژیم در ایران هست فکر میکنید؟ به نظرم اینا دیگه دوران اینها گذشت. حتی آمریکایی‌ها دنبال احیای سیطرهشون بر ایران هستن، چون بدون سیطره بر ایران سیطرهشون بر سایر گاوهای شیری همه زیر سواله. میدونید دیگه اونا فهمیدن که این چیز ازش ساخته نیست. بنابراین اون استراتژی اصلیشون رو دنبال خواهند کرد. منتها ایران رو ضعیف کنیم و رژیم ایران رو عوض کنیم و اینا فکر کنم رفت برای چند دهه دیگه که با هم دیگه باز صحبت کنند داخل آمریکا. بعید میدونم هیچ عاقلی الان راجع به این حرفا در مورد ایران دیگه صحبت کنه. این انسجام قوی ملی، این توانمندی هایی که شگفتانه آفریده، اینا اصلا این بحثا رو آنچنان دور کرد که فکر میکنم شاید 1-2 دهه اصلا قابل تر نباشه. مقصودم این نیست که اونها اغراض سیطره طلبانشون رو کنار بذارن، مجبورن او رو به یک دوران بعیدی فعلا تبعید کنن این مقاصد رو و بعد بیان یه جوری به اصطلاح هزینه هاشون رو کم کنن در درگیری با ایران. این پروسه شاید پروسه بدی برای منطقه نباشه. و تکلیف ما با اروپایی هم که طبعا مشخصه دیگه. ببینید اروپایی ها همیشه عنصر ضعیفی بودن، اینجور نبود که عنصر درستی باشن، عنصر پیرو بودن، عنصر دنبال رو بودن. ما روابطمون با اروپا روابط هیچ وقت روابط جالبی نبود. شاید حالا از یک موضع جدیدی یه رابطه جدیدی قابل بحث باشه. گفتم ما کنترلمون رو صفر کردیم با غرب. حالا هر کسی میخواد ما بحث کنه باید از صفر صحبت کنه. این که گذشته اینجوری شما اونجوری کردید اونجوری کردید همه گذشت. این فکر می‌کنید رابطه رو تقویت خواهد کرد یا؟ ببینید اوایلش چالش داره ولی با یک دیپلماسی اگریسیو و به اصطلاح متحرک و چیز ما اتفاقا آینده بهتری با رابطمون داریم. یعنی وقتی اینا بدونن که ما کی هستیم، چه قدرتی داریم، چه توانمندی‌های بازدارنده‌ای و اجازه ندیم مثلا اروپا با ما راجع به گذشته صحبت کنه، چون وقت ما راجع به گذشتهشون محکم صحبت خواهیم کرد. بنابراین به نظرم بعد از این پیروزی های انشالله توفیقات این دفاع مقدس دوم ما، میدان دیپلماسی ما یه میدان کاملا تازه‌ای باید طراحی بشه و دستگاه دیپلماسی ما گفتم باید کنترل رو صفر کنه با همه این دشمنانمون و از صفر حالا ببینید کی چی میگه. بله این که میگم با مذاکره بازه معناش اینه، یعنی با کنترل صفر هر کی میخواد بیاد بسم الله ببینیم حرف حساب چیه. متشکرم. ما 1 دقیقه دیگه فرصت داریم به عنوان جنبندی اگر نکته باقی ماندی که من نپرسیدم و مایل بودید جناب عالی راجعش بهش صحبت بکنیم. خداوند انشالله شما رو هم توفیق بده. سلامت. من فکر می‌کنم همه ما ملت ایران متحدن باید پشت سر قوای مسلحمون و رهبریمون بایستیم و با هوشمندی و با بصیرت انشالله در این دفاع مقدس پیروزی‌های عظیمی رو رقم خواهیم زد انشالله.
خیلی متشکرم جناب آقای دکتر محمد جواد لاریجانی از حضور جناب عالی در این بخش از برنامه شبکه خبر و تحلیلی که ارائه کردید.